به نام خدا و با سلام. سعید شکویی هستم از گروه مهندسی و آموزشی آزیموت. در خدمتتون هستم با دوره مقدماتی فتوشاپ. به صورت اجمالی کار با ابزارها رو میخوایم یاد بگیریم و انشالله دوره های بعدی تکمیل کننده این دوره خواهد بود و به سطوح فوق پیشرفته هم انشالله خواهیم رفت. صحبت رو کوتاه میکنم و سعی میکنم خیلی سریع به مباحث بپردازم و در کمترین زمان فیلم ها رو ضبط بکنم و در پارت های کوچیک که دانلودش برای شما راحت‌تر باشه. من نرم افزار فتوشاپ رو اجرا میکنم. بعد از اینکه فتوشاپ رو نصب کردیم این صحنه رو ما خواهیم دید. در این بخش منوبارها رو داریم که جلسه آخر بهشون میپردازیم. زیر اونها آپشن بار هستش که ما هر ابزاری رو از این سمت انتخاب بکنیم، تنظیمات مربوط به اون ابزار توی اون بخش برای ما به وجود میادش. بزرگترین مساحت کاربری نرم افزار فتوشاپ این بخش هستش که تمامی کارها رو روی این صفحه ما انجام میدیم و ابزارهایی هم که این سمت وجود داره و یک سری ابزار هم این سمت قرار داره، مثل در واقع نمیشه گفت ابزار، بالاخره جزء بخش های فتوشاپ حساب میشه. لایه ها هستن، چنل ها هستن و هر گزینه‌ای که بعدا ما بتونیم اینجا اضافه بکنیم. ادجاستمنت ها هستن و کالرز. به صورت کلی میشه گفتش که میشه فتوشاپ پس به همین بخش‌های اصلی که کانواس ما هست، ابزارهای سمت چپ و ابزارهای سمت راست و منوبارهایی که این بالا قرار دارن تقسیم بندی میشه. اولین ابزار رو من از موو تول شروع میکنم که شورت کاتش وی هستش. من برای این جلسه و این دوره مقدماتی در ابتدا از این ابزار رو شروع میکنم، بعد به سراغ این ابزارها و این ابزارها میایم و در آخر هم اون ابزارها رو معرفی میکنیم که بالای فتوشاپ قرار گرفتم. پس موو تول جهت جابجایی اجسام استفاده میشه. خب من الان هیچ عکسی رو ندارم، بذارید من از فایل یک نیو بکنم، مهم نیست چی میاد و چه مشخصاتی وجود داره، من اوکی میکنم. میخوام یک صفحه‌ای برای من ایجاد بشه. اگر من کنترل رو بگیرم روی کیبورد و 0 رو بزنم، فیت میکنه بر اساس سایزی که وجود داره و کانواس رو من به صورت کامل میتونم ببینم توی بک‌گراندم و همچنین فایل پروژه رو هم به صورت بزرگ ببینم. ببینید فتوشاپ بر اساس لایه ها کار میکنه. من الان موو تول رو انتخاب کردم، هیچ لایه دیگه‌ای وجود نداره، من فقط یک بک‌گراند دارم. این عکس تا الان این نبود، اگه من ضربدر رو بزنم میبینیم این لایه اصلا وجود نداره. بنابراین یک لایه درست میکنم با کنترل 0، فیتش میکنم با اسکرینم. اوکی، به کمک این موو تول من میتونم لایه ها رو جابجا بکنم و یا اری بکنم، سورتشون بکنم، چینش به اصطلاح ابزار چینش هستش. به عنوان مثال حالا من بعداً اینها رو کامل توضیح میدم و لایه ها رو بعداً همه رو توضیح میدم. فعلا من برای اینکه متوجه منظورم بشید اینجا یک کادری میکشم، حالا با همین صورت دیفالتش. ببینید یک لایه ایجاد شد. توی فتوشاپ ما به ترتیب از لایه بالایی به سمت لایه پایینی میبینیم. یعنی الان این مشکی که من کشیدم، این کادر مشکی که من کشیدم روی لایه زیری افتاده. یعنی اگر من حالا اینو بکشم بیارم روی این دکمه، بعدا اینا رو من بهتون توضیح میدم و یک کپی ازش ایجاد میشه. این کپی رو بکشم، مثلا خب من بذارید رنگش رو عوض کنم، فرض بکنید قرمز. این لایه روی این لایه و بعد این لایه و هر چی لایه‌ای که پایین‌تر باشه میره. دقت بکنید من اینو وقتی میکشم روی لایه مشکی داره میره و لایه مشکی هم روی لایه سفیده. باز من یه دونه کپی میگیرم با رنگ مثلا آبی میکشمش اینجا. پس دقت بکنید این آبی روی این لایه قرار گرفت و یه دونه هم مثلا با رنگ سبز مشخص میکنم که روی، اگر دقت بکنید من اینجا بزنم، روی تمامی این لایه ها قرار گرفت. پس به ترتیب از بالا به پایین روی لایه ها کار میکنیم. خب هم اندازه هستن چون به صورت کپی گرفتم، من فقط اینجا اسمهاشون رو تغییر میدم، مثلا سبز، آبی، قرمز و
سیاه. اوکی، من 4 تا لایه دارم. این لایه ها میتونن عکس باشن، میتونن مثل اینا شیپ باشن، میتونن متن باشن، هر چیزی میتونه باشه. فتوشاپ بر اساس لایه ها کار میکنه. عرض کردم خدمتون بعداً به صورت کامل حتما راجع به لایه ها صحبت میکنیم. فقط من مخواستم تا اینجا این رو بگم که ببینید من میتونم جابجا بکنم به کمک این موو تول. مثلا میرم لایه آبی رو میگیرم جابجاش میکنم، لایه قرمز رو میگیرم میتونم منتقلش بکنم. بازم میگم نه صرفا فقط این، میتونه متن باشه، میتونه عکس دیگه باشه یا هر چیز دیگه ای رو من میتونم به کمک این موو تول جابجا بکنم. گفتم که در ابتدای آموزش ما هر ابزاری رو که انتخاب میکنیم آپشن‌های اون برای ما تو این کادر ظاهر میشه. مثلا این ابزار، این ابزار، این ابزار، هر ابزاری که انتخاب میکنی آپشن هاش میاد. این موو تول هم آپشن هاش اینا هستن. دقت بکنید مثلا من تو لایه سیاه هستم و دارم سیاه رو جابجا میکنم. اگر من میخوام قرمز رو جابجا بکنم ببینید روش وای میسم کلیک میکنم میکشم سیاه همچنان داره جابجا میشه. چرا؟ چون لایه سیاه انتخابه. یا مثلا من میخوام آبی رو جابجا بکنم با اینکه لایه سیاه انتخاب من میرم ببینید من روی اون آبی هستم ولی این لایه داره تکون میخوره. یا سبز هم هیچ فرقی نمیکنه مگر اینکه اینطوری بیام مثلا روی قرمز حالا بگم قرمز جابجا بشه و اگر دقت بکنید دیگه من رو مشکی وایسم جابجا بکنم دیگه کاری به اون نداره چون فقط لایه قرمز انتخابه و لایه آبی هم به همین صورت، لایه سبز هم به همین صورت. یعنی اگه من اینجا کلیکم بکنم با توجه به داخل لایه سبز هستم و این ابزار انتخاب شده هر جای صحنه باشم مثلا اینجا شروع بکنم به استفاده از اون ابزار اون توانایی توی اون لایه میبینم. خب ممکنه بعضی وقتا کار سخت باشه. مثلا من اینجا میخوام سبز بزنم رو آبی، اینجا آبی رو میخوام بیارم بالاتر. وقتی روش کلیک میکنم میام بالاتر خب انتخاب نمیشه، سخته برای من هی بیام اینجا دونه دونه اینو انتخاب بکنم بیارم بالاتر. حالا سبز رو میخوام بیارم پایینتر باز اون آبی انتخاب، باز مجبورم بیام اینجا. یکم کار رو سخت میکنه. به خاطر همین از اتو سلکت استفاده میکنیم. اتوماتیک سلکت میکنه روی هر چیزی که کلیک بکنم. مثلا الان روی سبز ها ببینید ولی میام روی آبی به محضی که کلیک میکنم آبی انتخاب میشه و میتونم جابجا بکنم. به محضی که روی سبز میرم سبز انتخاب میشه میتونم جابجا بکنم و اینها. اینطوری کار رو برای من راحت تر داره میکنه. پس این از تنظیم اتو سلکت. خب اتوماتیک سلکت بکنه بر اساس چی؟ بر اساس گروپ و یا لایه. به صورت دیفالت روی گروپه و ما اینجا گروپی نداریم، همش لایه هستن. اگر روی گروپ باشه و گروپی وجود نداشته باشه اتوماتیک لایه ها کار میکنن و اگر لایه باشه خب گروپی در کار اگر باشه اون گروپ دیگه تغییر نمیکنه و فقط لایه ها سلکت میشن. گروه چیه؟ این دکمه است، میگه create a new group. میام مثلا این بالا میگم یه دونه گروپ بر من بساز. خب این گروه الان حالتش باز شده و میبندمش، هیچ چیزی توش نیستش. من میتونم بگم این سبز و مثلا این قرمز بر داخل گروپ. دقت بکنید یه مقدار اومدن جلوتر توی لایه ها. من اینو ببندم آبی و سیاه خارج از گروپن، باز کنم قرمز و سبز داخل گروپن. خب من اینجا گروپ رو انتخاب میکنم. ببینید فرقش اینجا مشخص میشه. حالت دیفالت روی گروپ بود، محتویات گروپ با هم تغییر میکنن. حتی اگه من اینجا مثلا روی سیاه بیام، این سیاه اوکی، به محض اینکه میام یکی از این دوتا که داخل یک گروپ بودن کلیک میکنم هر جفتش به صورت گروپ داره عمل میکنه، جابجا میشه. اما اگه بر اساس لایه باشه روی این دوتا که داخل یک گروپ هستن برم روی هر کدوم که کلیک بکنم اون به صورت جداگونه داره جابجا میشه. میذارم روی گروپ به من یکی انتخاب میکنم گروهی میره. حالا مهم نیست رو گروه باشه، نگاه کنید روی اینجا من برم داخل گروپ نیست ولی اینو تکون میده، اینو تکون میده، ولی این چون دوتا داخل گروپن اینو به این صورت تکون میده که اگه روی لایه باشه قطعا اینو هر کدوم به صورت جداگونه قابلیت جابجایی دارن. حالا
فهمیدیم که به کمک موو تول میتونیم اشیا رو یا لایه ها رو در واقع میشه که حالا میتونه لایه متن باشه یا عکس باشه، هر چیزی جابجا بکنیمش بر اساس لایه و یا گروه. اما اگر من این شکل رو انتخاب بکنم، من اطرافشون نمیبینم. حالا این شکل کاملا مشخصه، شکل هندسیش. بعضی وقتا شکل جوری هستش که مشخص نیست حداقل و حد اکثر طول و عرضی که گرفته تو صحنه چه جوری هستش. این شو ترانسفورم کنترلز باعث میشه هر لایه‌ای که من سلکت میکنم دورش یه همچین کنترل پوینت هایی رو قرار بده. بعدا من میگم از اینا چه استفاده میشه، ولی فقط تا این حد بدون که من هر کدوم کلیک میکنم ببینید این چون داخل یه گروه بود به من میگه این محدوده رو سلکت کردم و اگه من اینجا ببینید اینجا هیچ چیزی نیستش، من اینجا کلیک بکنم اینجا تنظیمات رو اینجا توی لایه ها دارید میبینید. من الان هیچ چیزی رو انتخاب نمی کنم، هیچ چیزی انتخاب نیست. مشکی رو انتخاب میکنم، مشکی، و دورش بر من کادر رو مشخص میکنه قرمز، چون داخل گروهه میره میگه این محدوده انتخاب شده. پس این فقط کمک میکنه تا این حدی که من دارم بهتون میگم که کادر اون منطقه‌ای که داره استفاده میکنه اون گروه یا لایه رو بر من مشخص میکنه. بعدا میگم از اینها چه استفاده میشه. خب از این مثلا ما برای بزرگ و کوچیک کردن، برای چرخش دادن و یا حالا کج و راست کردن، خیلی کارهای دیگه استفاده میکنیم که بعدا جلوتر بهشون میپردازیم. فعلا تا این حد بدونیم که بتونیم محدوده رو مشخص بکنیم. پس اینم از این گزینه. خب بذارید من اینا رو از حالت گروه در بیارم، خارجشون بکنم. مثلا اینجا، اینم اینجا. این گروه دیگه هیچ تأثیری نداره. من اینو با این سطل آشغال پاک میکنم. اوکی، پس همون 4 تا لایه هم داریم. اینم بهتون میگم این چشمی باعث میشه هاید بشه یا آن هاید باشه. در واقع پاک نمیکنه، داره هاید میکنه، از دید خارجش میکنه که مثلا لایه زیری رو بتونیم راحت تر ببینیم. به این صورت هستش. اگر اینا رو روی هم قرار بدیم، مثلا اگر من این آبی رو بخوام بردارم اون پایینی رو ببینم، نیاز نیست پاکش کنم. اینو من هاید میکنم، اون تغییرات رو انجام میدم تو لایه پایینی و دوباره این رو میارم. ببینید ما میتونیم لایه ها رو جابجا بکنیم. مثلا الان قرمز پایینه و پشت سبزه. اگه دقت بکنید قرمز پایینتر از سبز و پایینتر از آبیه. من میتونم قرمز رو بیارم بالای سبز بین آبی و یا آبی رو ببرم زیر سیاه. اون آبی رفت زیر سیاه. اگه من جابجاش بکنم می‌بینیم ترتیبشون تغییر کرد. بریم سراغ مابقی گزینه‌ها. من الان یک لایه انتخاب کردم، مهم نیست کدوم لایه، هر کدومو که انتخاب کردم اینا خاموشن. به محض اینکه من 2 تا رو انتخاب بکنم اینا روشن میشن و اگر بیش از 2 تا رو انتخاب بکنم این یکی رو روشن میشن. کار اینها سورت کردنه، چینش هستش. میگم مثلا من اگه لایه قرمز رو انتخاب بکنم خاموش هستن، ولی اگه من اینها رو پخش بکنم مثلا اینطوری و اینطوری که در یک راستا نباشن، به کمک این ابزارها روی شکلشون زده چیکار میکنه. مثلا من اگر 4 تا لایه رو انتخاب بکنم، اگر این دکمه رو بزنم میگه بر اساس تاپ ترین اج، یعنی توی این اشکال این بالاترین شکل، الان میگه اج بالایش، لبه بالایش که این میشه همه رو سورت بکن. اینایی که انتخاب کردم هر چیزی، ممکنه چند تا لایه رو من انتخاب نکرده باشم، ممکنه 1000 تا لایه رو انتخاب کرده باشم، همه رو بچسبون به اندازه این، به این اج، به این تاپ. الان که من کلیک میکنم همشون اومدن توی اون راستا. من کنترل زد رو میزنم، مثلا میگه به پایین ترین بخش پایین ترین شکل بچسبون. پایین ترین شکل اینه، پایین ترین بخشش اینه. یعنی این اگه من بزنم اونا رو آورد پایین، همون حدی که بودن. کنترل زد میزنم و حالا میگه وسط ترین شکلی که بوده، حالا بین اون انتخاب هایی که داریم همه رو بر اساس مرکز اون شکل وسط، مثلا این شکل وسط هستش و مرکزش اینجا میشه. البته در واقع بذارید اینطوری. پس برای سورت کردن هستش که حالا از این ابزار موو و این ابزارها بیشتر توی، اگه بخوام راجع به معماری صحبت بکنیم، برای شیت بندی ها میشه حالا استفاده کرد که چینش به چه صورت باشه. خب من الان زیاد انتخاب کردم. اگه من مثلا
آبی که پایین ترین لایه هست و سبز که بالاترین لایه هست مشخص باشم و من قرمز رو هم اضافه میکنم به انتخابم. میخوام این رو قرمز رو متناسب به این آبی و سبز بچینم. به چه صورت؟ خب من 3 تا رو انتخاب کردم به جای 4 تا. میگم که بر اساس مرکز کنترل Z از لحاظ مرکز همه رو توی یک راستا قرار دادم. از لحاظ راست یعنی چی؟ یعنی راست ترین شکلی که سلکت شده. الان این سیاه سلکت نشه، اگر شده بود این راست ترین شکل بود، ولی چون انتخاب نشده این 3 تا لایه انتخاب شده، پس راست ترین شکل من نزدیک به این گوشه راست من این شکله و راست ترین بخشش هم اینه. پس بچسبون به سمت راست ترین شکل کنترل Z به چپ ترین بخش چپ ترین شکل یا لایه. چپ ترین لایه من اینه و چپ ترین بخشش هم اینه، یعنی بچسبونشون توی اون راستا و یا حالا مرکز. دقیقا به همین صورت برای مثالهای بعدی هم صدق میکنه. من اگر مثلا قرمز رو بردم و فقط 2 تا لایه رو داشته باشم، اگه بگم به سمت راست یعنی قطعاً سبز باید بیاد به این بخش بچسبه. اگر به چپ بگم پس این آبی باید به این بخش بچسبه، چون چپ ترین شکل من این بوده و چپ ترین قسمتش هم این بوده. و یا به پایین بگم قطعاً این پایین ترین شکله و پایین ترین بخشش هم اینه. و اگر این دکمه رو بزنم تمامی اشکال من یا اون یه دونه شکل من در واقع لایه، وقتی من از شکل نام میبرم اینجا حالا من با شکل دارم مثال میزنم، شما میتونه لایه باشه، تصویر یک منظره باشه، یک متنی باشه، هر چیزی میتونه باشه، میاد به اون پایین میچسبه و این به بالا و مرکزشون، یعنی این لایه رو تاپ ترین اج و باتم ترین اج رو میگیره، میانگینش رو میگیره و اون مرکز میذاره. خب پس گفتیم بیشتر از 2 تا شکل انتخاب بشه این ابزارها هم میاد. علاوه بر این ابزارها من میتونم سیاه و قرمز رو هم انتخاب بکنم. اینا هم مثل همونا هستن. تقسیم بندی بر اساس الان مثلا ببینید من اگه کنترل رو بگیرم و آر رو بزنم خطکش دور این کانواس من میادش و کمکم میکنه. ببینید این حالا تقسیم بندی به چه صورت بودش. من این رو زدم وقتی تمامی لایه ها انتخاب شدن، اتوماتیک وار این فاصله تا این فاصله یعنی اینقدر برابر با این فاصله تا این فاصله، فواصلشون یه اندازه کرد. حالا از نظر ارتفاعی اینا نگاه کنید، اینا افقی هستن، اینا عمودی هستن. اینم سورت بر اساس حالت افقیه، اینا سورت بر اساس حالت عمودیه. حالا من از لحاظ افقی اومدم اینو درست کردم، یک اندازه شدم. از لحاظ عمودی چی میخوام؟ بازم با یک فاصله مشخص اینا از هم جدا شن، به خاطر میام این رو میزنم. الان اگه من اینجا این خط راهنما بکشم، این فاصله که با این لایه وجود داره با این فاصله که از این لایه تا اینجا هستش یه اندازه و حتی این با این یک اندازه هستش، یعنی دقیقا سورت میکنه بر اساس یک فواصل مشخص اینها چینش پیدا بکنن. خب پس اینم از این ابزار. ولی اینجا چی هستش؟ ببینید من اگر اینا چون حالت شیپ دارن و عکس نیستن بر من این قابلیت رو ایجاد نکرده، ولی بک‌گراند رو به عنوان یک شکل میشناسه، به عنوان یک زمینه حالا سفید، یک عکسی که فقط سفیده، حالا به این صورت هستش. من از اینو میکشم روی این، یک کپی بر من میسازه، بازم میگیرم میکشم یک کپی دیگه بر من میسازه، کپی شماره 2. حالا اگر من این عکس ها رو انتخاب بکنم این دکمه فعال میشه. دقت بکنید حالت عادی من اگه چیزهای دیگه رو انتخاب بکنم به غیر از عکس اونا فعال نمیشه، باید عکس باشه تا این دکمه فعال بشه. حالا کاربرد این دکمه چیه؟ ما اگر این دکمه رو بزنیم میتونیم تصاویر پانوراما رو بسازیم. تصاویر پانوراما چیه؟ مثلا از 10 تا عکس، 15 تا عکس، 7 تا عکس، بستگی به لنز دوربین داره. به صورت افقی فرض کنید عکس گرفتید دور تا دور همین صندلی که نشستید،
دونه دونه عکس ها رو در لایه‌های مختلف پشت سر هم میچینید و این دکمه رو میزنید. بر اساس حالتی که اون عکس رو گرفتید که معمولا اتو گزینه خوبیه، اوکی رو کی بزنید یه عکس پانورامای افقی بهتون کامل نشون میده. مثلا از اینجا مثلا فرض بکنید تیره برقی بوده، صندلی بوده، هر چیزی بوده، شروع کردید به عکس برداری به صورت افقی، در واقعیت عکس رو دور تا دور خودتون گرفتید تا دوباره دور زدید به اون انتها رسیدید. از اینجا به بعد دوباره این عکس شروع میشه و حالا این عکس های افقی رو داخل یک نرم افزار دیگه میزنن که اینها به صورت کروی دیده بشه و با موس توی اون محیط بتونید بچرخید دور تا دورتون رو ببینید توی اون عکس ها. پس دونه دونه اون عکسایی که گرفتید قطعه قطعه همه رو توی لایه‌های مختلف میچینید و با زدن این دکمه مثلا حالت اتو میتونید اوکی بکنید و اون عکس رو به صورت یک پارچه و یک دست پشت سر هم ببینید، تیکه تیکه و جدا جدا دیگه نمیبینید و حالا خروجی میگیرید توی یک نرم افزار دیگه ازش استفاده میکنید. اینم که راجع به بخش‌های تیریدی هستش، توانایی هستش که برای موو توی بخش‌های تیریدی هستش که نمیخوایم راجع به تیریدی صحبت کنیم چون خودش یک آموزش و یک دوره مفصل داره و خیلی گسترده هستش. انشالله این یکی ابزارها رو توی دوره مربوط به سه بعدی ها توی فتوشاپ آموزش میدیم. پس این شد کاربرد موو که جابجا کردن و تنظیمات اون مربوط به سورت کردن و چینش تصاویر، لایه ها، متن‌ها یا هر چیز دیگه‌ای که توی کار برای ما قرار داره هستش.